بریم 100 بار الله را ناراض کردیم، 100 بار رسول الله را قلبش را شکستاندیم، 100 بار الله جل مجده را نافرمانی کردیم برای اینکه همسر ما راضی شود، برای اینکه رفیق ما راضی شود. اما بیخبر از این هستیم که روز قیامت هیچ کس به درد ما نمیخورد. الله چه میفرماید؟ ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. این دعای حضرت ابراهیم خلیل است. چه دعا میکنه؟ خدایا در روز قیامت مرا رسوا نکن، ولا تخزنی یوم یبعثون، روز قیامت مرا رسوا نکن. چند بار در دعای این دعا را کردی که خدای روز قیامت مرا رسوا نکن؟ چه روز است؟ یوم لا ینفع مال ولا بنون، روزی که نه مال به کس نفع میرساند و نه اولاد به کس نفع میرساند مگر کسی که دارای قلب با ایمان است. قلب با ایمان است، قلبی که محبت الله، قلبی که محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم در داخل او موج میزنه. گفت در همون لحظه ای که نامه های اعمال آورده می شود، من محمد هم نمیدانم که به کدام دست من نامه اعمال داده می شود. الله اکبر. گفت در این لحظه من کسی را سراغش را نمیگیرم. یا رسول الله، در جای سوم، مکان سوم کجاست؟ عرض کرد عایشه جان، وقتی که در کنار پل صراط استاد میکند همه را، وقتی در کنار پل صراط استاده میشویم، اونجا همه به فکر خود هستند که چی کسی سقوط میکند به جهنم، چی کسی از سر پل صراط عبور میکند.